گفتی ز خاک بیشترند اهل عشق من، از خاک بیشتر نیک از خاک کمتری. انگ شمشیرش قطارش بین اسب. مخاطبین از کانال دورا دوستان سلام، امیدوارم که خوب باشین. جناب استاد اسدپور که واقعا مایه افتخار ما ملت ایران هستن و خیلی خیلی لطف کردن و افتخار دادن که امروز در خدمتشون باشیم. استاد اسدپور برای اون دسته از مخاطبانی که ایشون رو نمیشناسن و با شخصیت هنریشون آشنایی ندارن، خدمت عرض کنم که شخصیت به شدت محبوبی هستن در کشور ایران و هنرمند هستن به معنای واقعی، یعنی صرفاً خواننده خوش صدایی نیستن یا حالا خیلی میتونن هم نوازنده باشن هم خواننده باشن، ولی هنرمند بودن بیشتر به منش انسان برمیگرده که جناب اسدپور خلاصه همه چی با هم دارن، هم هنر و هم منش و شخصیت. و برای شخص خودم، برای تمام ما مردم قوم لور مخصوصا و خیلی از ایرانی‌ها واقعا نمونه انسان کامل و الگو هستن و برای خودم که شخصا همیشه الگو بودن و خیلی دوست دارم که از طریق کانالم در توانم استادا بتونم به مخاطبین جهانی معرفیشون بکنم و که بیشتر با هنرشون، با هنر موسیقیشون و با منشون آشنا بشن. اگه که علاقه‌مند به این موضوع هستید که قطعا مخاطبین کانال ما انسان فهمی هستین، حمایت کنید و نظراتتون رو بامون به اشتراک بگذارین. در خدمت هستیم. ممنون، لطف بود. بزرگواری شما. ما که دوست داریم. قدر نیستیم ماییم و موج سرودا و شد تا بروستن. گفتی ز خاک بیشترند اهل عشق من، از خاک بیشتر نیک از خاک کمتری. قربانتون، ما هر چی داریم از مادران داریم، از خوبان داریم. شاورنده دشمن زته چشیر میدون و سربان سربان وای نمیش بمانه دشمن من میدون چالنگ و هفلنگ ولاگه و یه شیران وای زمین به شوخه بهرین که بمیره ای دارم سی
لاد زرده زمین به شوقی دشمن نگرده ای داغاسی جنگ منطقی خون بشی گروسه دشمن من میدون کار بده دستان بیرمین تفنگم مای دار بده شادم دشمن من تنگه کار بزگارم دشمن نگرده مای دار بده تارم دشمن بس برده دستم گیربین و تفنگم مای دور شارم دشمن من تنگه ای داغم سی جواد و امولامون ای داغم سی یه دلامون ای داغم سی خدا خاکرم خان ای داغم سی جنگ شاگد خان شیر میرون بلا سردار اسد خان وای نالش نمده دشمن من میرون چون اگه افرک برگه نشیرم وای زمین به شاخی نبین که بمیرم ای داغم سی 9000 شیبان زمین به شاخی دشمن بکنیم تا ای داغم سی سردار سوارم ای داغم سی یه روزگارم Ich habe bald schon zahlen. جهنم كراي
کوثر همین مچپه اگه همین این میلا نه امروز فریبا بگو بذار تی فریبا سرانی همونی من کار نبی روشن گاز؟ نه ها کار دیگه نه کاری کار جبو هست کار Alta para a mãe. عاشق سنگاله تو بیار کنه Porque raça, filho, é só ele chama. شکوفا بنا عاشق سنگاله نمیدونم همه شد دیگه برای ما اینش دستش بریم یون نبیره چه میشه سونه که نه بالا ما Ainda maior? نه فقط او قبه نبدون یا اینه بادم دو چه اینه بگو بادم؟ بادم نشنو Agora bota no chão. برای بادم نشتم برای نبشو او قبه نبا قبلا زدسنا بیا او بری بیارو گت من تشتری تامی اوی بنزل کامش بسن نبتنش و او دارم زیاد تو بدش که بزنش اما خاچمه خوش دیدی کدوم کلاغاریه دیدی کدوم کلاغاریه علی زالی آره یه چارپای یا یه نخی بوان و کلش رو هست گردبازی دور ایزه همی رو اصلا رسیم ساز نسیتون مردم بار البته جر باد Esta é que te escreveu agora? بهار نه پای برای ننری بیار
نه تا کشه دار بزنیمش خب همینه بجنم بجنمش یه رو بیارم یه پاکی جای اصلا مشت بیا من مشت رو بیا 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 نه بیار شیر بیا با شیر مشت مشتی مشت شیر مشت
دست به سیاجی بچه من دست چی بیم دست اگه سایه بچه پاس یه بچه خواهی تو نراست دست طرف نشو فريدة نمو قاتسة گوتا قاشق رو بال بیابه قاشو چند صدونی؟ زاسوسی میگه بیا ما بیا من خواهی را بیفش تزمین قشنگ بود ما سنینی ایشا چینی بده تامه چطایی یا سنینی بگو همش خط سنینی رو کامل رو بهتر میخوری ما لازم بود سه تا زمین یا بیشتر شینه نه اشاق اخت رو بخواه بگی Ama ya çizdiremeyene. Ya çizsini yazdıramıyor. Yo yo. ها یه ها قشنگ همه نمونه فرخونده بدی؟ که اکنه؟ ها باید دیگه ما با باید دیگه؟ ها زیاد نخور خوب را ما ایتوری کسیشون باری زش یه به نماز صبح تر میخوریم ما صبح زینی بکنیم یا بویه بعضا خور نیستیم آنه باشه این بویه دقیقا صبح زینی خونان ده بعضا ما صبح نیتر خوب بشون یه بوی لیوان بریزی داده؟ امتحانی برد نمیدیم تو ملاق قشنگ راحت اساسی به قشنگ تر بهتر ها دونستی امکانات مثلا تونش میکنه اسمش میکنه یا چهل ماور بی زحمت اینترنت به طبقی بارش اینه ور دوین بینید چی نه؟ درم نبرم بیا بیا Celerrero, ma celerrero. ما بیا بشی شده اینه ور دست نبر بشی بغلی ها اساسی نداری؟ چه برس اساسی وای تبیا موقع نداره؟ خب بیشتر بری.
Ja. Buna godeli? Gözü rast ki tayma ima rengini peybe usubiyor. Gözü bia. Başta bir şey İma rengi. جاته جواب میکنه سلام یالا یالا اینجا آتین از جایه ماما یه سالاد رفتیم زن بالا تو خارج دومینه رو نه خیلی باشی برو نه دست نکنه خسته بود. نه والا خسته نیست نه این خبر نبود. اصلا اهل خسته نیست Moina مثلا نیاز دارم. باید ما که تمام شد سابه. نه تو چرا نازوتر بود؟ تو چرا الان خیلی دکتر؟ نه اصلا بود. نه خوبه همچون نازوتر. یا چی نخواهی؟ گفتم خبره افتاده
خبر داخل اجاره کنه ببینیم. الان یارشو سک کن زغال ما خليها Nima sekot. یه بکرشن گیره کسی جوهر نکسی اونی که باید حمله بشه ایشون تمامشون دستگیر کرد بعد ما این مریم دوباره حدیث تلفن خیلی زنده بالی آقا دوری که به میرش کمال خورس علی مردون معروف کرد بیماریان این به بوده گیره چندین جنگ هنرهاست ولی طوری بود که وقتی قربان
بله بیماری هم آخر درس هم بقول معروف نیست یعنی آجاره داخل یه اصلی که خوب شده اگر لان سیم دار بگیرن تمام بیان کمپاس کنن صاف ولا قلی زنی میسیه جوس İngilizce gelmekleri İran Almanya'nın bana kurdu. Ama boşluğa khali bir amel istedik ki bu kuşun stoptan. Ne çoğu var? Hal bakti hem Efendim. Almanya'nın İran. چرا همش آخه من جنوبم چشمم یکیشه یا روم گلسو قلاندری و گلسو قلاندری آخه من جنوبم شونه بهاری وای بچین دا سکنی بچین دا سکنی آخی من جنوبم عاشقم نداری تا قیمت وی ای مردمی خاچوم مکن وی ای مردم خاچوم مکن بولین مامی بشورم وی تسویلش کن دفنوم تسویلش کن دفنوم آخی من جنوب برفیش دای بشورم یا روم سوزو و برفیش خشه وی سوزو و برفیش خشه نامی وی شکالی و خومی و طویل خشید خومی و طویل خشید آخی من جنوبم جلسه توالی لا بس نیست همه داشت ازش شاید تو سری حتی باید خود چندتر بینید؟ نه نفس که اومدم یه سری دمی حوازش بیای بیدار هم دست بیا آخر پارچه مورد پارچه مورد یه چونو برده این نمیده ایسه کاری آخی وای
چه یه دسته نونی بیاد تا ما ندیو نون قالوا هنا نزلي بيني وبين اخوه ده وشو بیا این ساخت جای چی پات آوردی آدم؟ زینو چرا میگیرم؟ خاينه بيترو دسا کمی لطفاً برید عقب داخل کادم. خیلی ممنون. ده من دویتی خواه. مش لا مش لا مش
کاسه بزنید کاسه بزنید Osman Aygan çare ya. برکت داشتم. یه اشاری همینه دایی دست در نکنه دست در نکنه واسه شما باز بیا داخلی چای کی داخلی نه اصلا همینطوره دایی دست در نکنه عزیزم سکو اسم تشدید بعد بو منطقه شاهی باد بعد تشدید تو باد گرده باد بو چرا تشدید چنجر بخوام دست در نکنه عزیزم سر شما در نکن یکی دیگه بس زمانی چند رو واقعا درسته رضا دست در نکنه عزیزم استاد یا با اسم بینده همه اسم ما به شما بعد از این داره بعد از این داره همون که پرزل این ما متفقیم بعد از این داره نه بکشه نه تو به دست بیا بابا بیا اون دیگه من میگم یه چی ببینید بتامو بیام با یه بار
یه برای مامی سرسران توی راست کردی اسی باش بود بچه بیارش بود بیا ایرو اسی به تمام باید تدارکات با تله بگم جای ساله ساله بیاین بچه گه عادی این ماشی گره نشت 3 ماه بعد وقتی ما داستان شهر خود دیدیم با مهاجرین میان قرآن هست چه اعتقاد دارید؟ بکنیم غیر از موسیقی که کاری باید خیلی مواظب اتفاقا نمیشه شهر دیگه با این سایتی بیاشو بزنه ما با یوتیوب استفاده‌ای بعد بفهم کنه برای بیاشم ببینم ها زرا صفر زرا یواش یواش تاش کنه بده
بابا آدم پورمه او نامی کی بامو پشت داخل ماشی ها سر صندلی چه بوده نام رو این آمو آزی کنی بفهم بعدش هم میرو وقت یادت باشه تلفن دادم به چند تا تصویر برداری حرفی آموزشی برات بفرستم به زبان فارسی. وقت میشه حرفی تو
دیوانش کاسته بیرون شده چه خب مخاطبین عزیز کانال دورا سلام دوستان، امیدواریم که حالتون خوب باشه هر کجای دنیا که هستین، سلامت باشین. در خدمت استاد بزرگ استاد آکورش اسدپور هستیم از هنرمندان و خوانندگان نامی کشورمون که افتخار دادن امروز در خدمتشون بودیم و الان خودشون قراره که از همون خودشون یه توضیحاتی در مورد هنر موسیقی منطقه ما و حالا یه سری مسائل فرهنگی، سری توصیه‌هایی بکنن، توضیحاتی بدن، یه سری حالا پیشنهاداتی بکنن. امیدواریم که ورودشون به اینجا باعث بشه که ما بتونیم محتوای غنی‌تری برای شما دوستان تهیه بکنیم و بتونیم هنر منطقه‌مون رو اونجوری که شایسته است بتونیم نشون بدیم. من زیاد وقت نمیگیرم. استاد سید توضیحات نام خداوند جان و خرد از این برتر اندیشه بر نگذرد. با صمیمانه‌ترین درودها پیشگاه عزیزان بیننده و نازنینانی که دورها را می‌بینند در منطقه زیبای سردشت دورا نشسته‌ایم در طبیعت زاکروس زیر سایه یک کهن‌ترین بلوط‌های دیار و در کنار عزیزان دل خانواده محترم حسین پور و خاله عزیز که بزرگ همه ماست، فرزندانشون، بچه‌هاشون، نوه‌هاشون، نتیجهشون و محمود عزیز که بیان حالشون و شرح حالشون خدمت شما همیشه بود. امروز اومدیم بخش از موسیقی یا فرهنگ شفاهی و سینه به سینه قوم بزرگ لر، خصوصا شاخه بختیاری، مناطق سلستان، جانکی، سردسی که اینا به هم پیوستن، در واقع مشنمونه خرواره و ما به قدری قنای فرهنگی داره این سرزمین. زاکروس مثل بلوطهای کهنش، مثل کلخانگ بنش، مثل چشمه ها و آبشاراش، مثل کوههای سربلندش ریشه در یک جغرافیای کهن و تاریخ کهن و فرهنگ کهن دارن. موسیقی هم بازتابی از زندگی مردمه. در واقع همه مقوله های زندگی، همه جریانات زندگی بازتابش در موسیقی تبلور یافته. یعنی ما از بعد به تولد که لالایی ها که یک جنبه جهانی داره، لالایی خود در قوم بزرگ لر هم یک موتیف ها، گوشه ها و مقام های خاص خودش داره که در دستگاه های مختلف موسیقی هایی مثل دستگاه شور، دستگاه ماهور، دستگاه نوا، دستگاه همایون و گوشه های متفاوتش این مستتره، این وجه تسمیه داره. حال از لالایی ها تا
زندگی تا حماسه تا عروسی خانی ها و بعد از اونم سوگین خانی ها و شربه و ماتم و گاگیریب ها که در فراق و هجران مرگ عزیزان. یعنی این روند زندگی از تولد تا مرگ ادامه داره و موسیقی در تمام این زمینه ها جاریه. جالب اینجاست که بخش زیادی از موسیقی ما توسط بانوان یا زنان ایل ساخته میشد که متاسفانه به خاطر اینکه در گذر این زندگی به دلایل خاص فرهنگی حقشون در هیچ زمینه‌ای ادا نشد، بانوان زنان به همین شکل این کارکردشون در بخش موسیقی هم شناخته نشد یا بیان نشد. من توضیح میدم که لالای ها مال مادرانه. آوازهای حتی حماسی در سوی مردانم به نظر من زنان مادران ایل. کاراواها، بزدوشی موسیقی داره مال مادرانه. گادوشی، مشزنی، ایدا مشکم، ایدا دو مشکم، باریکم کردی چی تا دیدشکم. اینا موسیقی با ریتم 2 4 6 8 یا هر چیز که مادران ساخت. برزگری دوباره مقام آوازی که مردانه است ولی زنان هم جواب میدن به مردان. مثلا مرد در گرمسیر میگه زهر ما رو با نون گندم نو یارمو به سرحد ناشتای زنه دو. دقیقا زنش هم همینه میگه زهر ما رو با نون گندم ماست یارمو به گرمسیر ناشتای کشه داست. یعنی این مونولوگ دیالوگ های بینا مرد زن هم در این موسیقی مستطره. بیاییم به بخش موسیقی های دوالیلی ها یا شادیانه های ما که در عروسی ها خونده میشه مثل گلیمی ها، آهای گل ها که خیلی تعدادشون زیاده. همه اونها بدون هیچ شبه بشه که مال مادرانه، مال زنانه اینه. حالا آوازهایی میخونن که بدون ریتمه یا در واقع متریک نیست که بهش میگن دوالیلی. خیلی هاشون در هجران دختری که به ایلی دیگه داده میشد ساخته شده بود به نظر من، چون یه غم عجیبی در این آواز نهفته. ولی بقیهش دیگه تمام ریتم دارن. آهای گله ها که بخشی از اون را زنان به صورت تر جواب میدن، بخشی یکی زن خوش صدا میخونه. موسیقی سوگینه ها یا شربه یا گاگیریبان باز اونا مال بانوانه و زنان ایله. یک زن خوش صدایی مصرع اول میخوند، مصرع دوم را به صورت گروه کور زنان ادا میکردن که باز اونم از نظر دستگاهی وجه تصمیمشون در چندین دستگاه موسیقی آوازی ایران وجه شباهت و تصمیم داره. من طی پژوهش‌های طولانی که در طول این 30-40-50 سال شاید بگم 45 سالی که موسیقی رو ادامه دادم و آثار زیاد دارم به صورت رسمی ارائه دادم به علاقه‌مندان، به بازار، به مردم، اکثرا از این مقام‌ها استفاده کردم. حال اگر از بحث موسیقی بانوان بخوایم خارج بشیم که خیلی تعدادشون زیاده، موسیقی در قوم لر به چند بخش تقسیم میشه. یه بخشش که موسیقی عرض کردیم تغزلی عاشقانه است که داینی‌ها، شلیرها، بلالها. یه بخشش موسیقی حماسه است که بخشش در وصف مردان ایل یا زنان ایل که در مناسبت‌ها و جنگ‌های مختلف درون ایلی و برون ایلی با هیئت حاکمه بودند که سرداران چون مثلا ابوالقاسم خان، شیرعلی مردان، علی دادها عرض کنم خدمتون و سیاپورها خیلی تعداد داره. هر کدومشون یک مقام آوازی داره، حتی ترانه ساخته شده که بخشی دیگر از موسیقی حماسی ما موسیقی شاهنامه خوانیه که تأثیر شاهنامه در قوم لر اونقدر زیاده که خودش یک مقوله جدا، یک بحث طولانی داره. اگر در مورد صحبت کنیم دقیقاً ساعت‌ها باید صحبت کنیم و توضیح بدیم، اما همینش کافیه که خاله عزیز خودشون بخشای از شاهنامه را از حفظن، این بدونی که سواد خواندن نوشتن داشته باشن. تأثیر شاهنامه است و عشقی که مردم به ایران دارن، به شاهنامه و به فردوسی و تفکر اندیشه این بزرگمرد ادب. یک بخش از موسیقی ما کاراواهاست مثل برزگری ها و خرمنکوبی ها و نهایتاً شال زیارکاری ها که اینا تمام موسیقی ها خاص خودشون دارن. بخش دیگه از موسیقی ما موسیقی
در واقع کاره که اونم باز جز کارآوها حساب میشه. بخش دیگه موسیقی ما موسیقی سوگینه هاست که عرض کردم برات که یک زمان اینا آیین داشتن، مثلا کتل بندی میشد در سوگ مردان بزرگ، اسب شراق میشد، تفنگ شمشیرش قطارش به این اسب آذین بندی میشد و گرداگرد قبر اون مرد یا مافگه که یادمان اونه، مردی در گرمسیر، مرد بزرگی کشته میشد یا از بین میرفت در سردسیر، چون امکان انتقال پیکر او نبود، در اونجا با خاک سپرده میشد. در گرمسیر یا در سردسیر برعکس مافگه برای او درست میکردن، یادمان درست میکردن، یادگاری از خاک او و این کسانی که نمیتونن دور این به نیت این مرد، به این نیت این متوفا میتونن فاتحه میگفتن یا درودی میفرستادن. اون چی که انتقال دهنده دردها و آلامهای مردم ماست در قالب موسیقیه. موسیقی زبان مشترک همه انسان هاست. گاهن یک انسان از موسیقی که هیچ ارتباطی باش نداشته، هیچ گویش و زبان را اصلا اطلاعی نداره، به خوبی لذت میبره و به آرامش میرسه که این در نهاد و در درون ذات موسیقی نهفته است. این مهم. ما برای پیام مردممون، چه پیام‌های اجتماعی، چه دردهای اجتماع، چه ظلم‌هایی که در طول تاریخ به بشر شده، به قوم ما شده، این موسیقی بیانگر حالشونه و بخش زیادی از مردان و زنان ایل که هیچ اطلاعات موسیقایی ندارن، علم موسیقی ندارن، به خوبی موسیقی را میشناسن، میخونن بدون اینکه اشکالات فنی مثل فارسی داشته باشه تو کار. مقام‌هایی ساخته شده که الان ما که موسیقی را به صورت پژوهش و در خدمت اساتید بوده ایم، گوشه‌هایی در موسیقی قوم ما هست که مایه تعجب خیلی از اساتید موسیقی ایرانه. چنان که به عقیده خیلی از بزرگان موسیقی ایران، سرچشمه‌های موسیقی ملی ما در اصل از اقوامه. من بیش از 20 گوشه یا آواز در موسیقی قوم لر دارم که وجه تسمیه دارن با موسیقی ملی. مثلا گوشه‌هایی در موسیقی ملی در دستگاه شور هست به نام درآمد شور، گوشه سلمک، گوشه قرچه، گوشه حسینی و آواز دشتی، گوشه اشاق، گوشه بیات راجع، گوشه عراق. تمام اینها در آوازهای قوم بزرگ لر هستش. در خود ماهور که شاهنامه خوانی خوانده میشه، گوشه درآمد ماهور، گوشه داد، حزین، گشایش و راک، سفیر راک و همچنین گوشه عراق و خرائی وجود داره که اینها بازگو کننده اینن. در خود همایون هم گوشه بیداد یکی از بهترین و پایه‌ای ترین گوشه موسیقی همایونه، آواز دستگاه همایونه، و گوشه به نام شوشتری، لیلی مجنون. اینا کلا در آوازها و موسیقی قوم لر، بختیاری، کوگیلوی برحمت، بهمه‌ای، ممسنی و لرستان که مقوله جدایی داره موسیقیشون، این مستطره. من به عنوان یک علاقمند و به عنوان کسی که سالها در این راستا چه فعالیت هنری داشتم، چه کنسرت‌هایی در داخل کشور و خارج کشور داشتم، چه سخنرانی‌ها و پژوهش‌ها و کارگاه‌هایی که بنا نهادم و شاگردانی که تونستم به جامعه تحویل بدم که الان خیلی‌هاشون از خواننده‌های برتر قوم من هستن، سعی کردم که از آوازها و مقام‌هایی که در شرف فراموشی هستند یا اونایی که دیگه کسی بهشون اعتنایی نمی‌کنه، کسی دنبالشون نیست، مثل خسرو و شیرین خوانی‌ها، یه بخش از موسیقی ما خصوصا در ایل بزرگ قوم بزرگ بختیاری
موسیقی کلاسیکه، یعنی ادبیات کلاسیکه، مثل خود شاهنامه، مثل نظامی گنجوی. خسرو شیرینخوانی در بزم‌های خوانین و بزرگان بختیاری خصوصا جایگاه خاص خود داره که در مقام شوشتری و بیداد خونده میشه. اسکندرخانی که جریان یک عشق بین یک بختیاری و یک دختر قشقایی به نام نوشافرین و زیغم الدوله یا اسکندرخان زیغم اکاشا هستش، یک مقام آوازی است که در گوشه‌های دشتی سلمک اشاق خونده میشه. حال توضیح جزئی تر قطعا حوصله عزیزان را در خور حوصلهشون نیست، اما من به عنوان کوچکترین عضو از جامعه فرهنگی با توجه به اینکه موسیقی در سرزمین من در لایه لایه و جزئیات زندگی مردم نیاز به پشتوانی داره، نیاز به این داره که بیشتر ارائه بشه، حالا در قالب ارکستراسیون یا هارمونی های بهتر قوی‌تر و با امکانات امروزتر ما بتونیم به فرزندانمون اینا انتقال بدیم. چون که اگر به جز این باشه قطعا موسیقی اقوام دیگر، سرزمین های دیگر جایگزین میشه، تفکر اندیشه جوانان ما، فرزندان ما، آیندگان ما از موسیقی خودشون خالی میشه، تخطی میشه و این وظیفه خطیر و سنگینی است که بر عهده ماست. آنقدر این موسیقی شیرین و لذت بخشه و آنقدر در آن درد نهفته است و بازگو کننده رنج و شادی و غم و هجران و زندگی بشره که میشه داستانها، فیلمها از آن ساخت و برای زندگی بهتر، برای اندیشه بهتر، در قالب مقامهای بهتر، موسیقی بهتر و هارمونی بهتر به زندگی ادامه داد. دستان در نکنه. در موجود یه تا بود مختصر یادش بره مثلا از همین برزگری یه توضیح بدیم مثلا در دیوانه‌ای ها که خوندیم مثل مورد بنویسی فرصتت برای گردیم خیلی هم باستان بیان بعد قطر توضیح بگیم فلسفهش اینه که این قطعا ریت فلسفهش اینه که طبیعت نقش مهمی در آوازها داره. چون ما وقتی هرچی بریم به دشتستان میبینیم دشتی ها به خاطر نفس بیشتری ها و اندوهی که دشت کبیر داره، این بوشهر، این تنگستان، دشتستان، شیرها، خراسان، اندوهی که در آواز جغرافیا باعث بود و این کشش آواز. هرچی شما به مناطق کوهستانی تر رسید مثل کردستان ریتم ها تندتره. چرا؟ به خاطر اینکه نفس بگیره بکنه و یعنی که اینقدر جغرافیا داره نقش داشته بود. نظر مرد زور به خاطر که وقتی شما الان بلندی بود یک دشت میبینید به این وسعت، یکی کسی که این شهر زندگی کنه همین حدود در خونه تا روبروشن ساختمان خونه کوچه، یعنی تأثیراتی که این زندگی داره از نظر فیزیکی سی مرد زن لور اینه که دیدگاهش بازه، مثلا این دشت، مثلا کوه، بی استواری و بلندی کوه، تأثیری که مثلا کوه داره سر اندیشه مرد و زن لور اینه که شخصیت مثل خاله ساختی یا بچه هاش فرقی میکنه، تمام زنان این نمونه نوعی شده که در خدمتتون که دیدگاهش بلند، نظرش بلند در مقابل سختی ها، واقعا مثل کوه استواره. 13-14 فرزندان که شوخیه، ما هم با امکاناتی کم زندگی که همه ما داشتیم، حالا کم و زیاد اگه با سختی و درد و رنج و کمبود و بیماری ها و همه اینو الان یه مادر در کنار ما نشسته که الحمدلله خدا را شکر از همه سالم تره و یا اون وجود درونی و جوهره پاکی که
از نسب خوش، خانواده خوش و از طبیعت خوش گره. اینو مواردی این که شاید بهشون هیچ اشاره نوه، متوجهی؟ مگر نبینی یک زن مثلا در کمال رفاه و آرامش چیزی به الان صدها در داره، اصلا و کمربند داره راه بره یا چیز یا امکانی که بتونی یه غذای درست کنه یا خدا اونایی کرام و شهره چی یه شونی ترمونه شاستم میخوای تا تای درور دور ایره هوای آزاد نخوای در زیده بود نخوای همین روحیت به خاطری که از هر طرف دلی بازه، اندیشه شما همینقدر بازه، همینقدر گذشت داری، همینقدر روحیه داری دردی تا درور دار ایره آزاد هر نری بخوای بری یه بنبست ایجاد کنه، هر دری یه بنبسته، ولی ایران اصلا دری ما نمیبینیم، دری بینیم نه. تازه چیزی که اصلا پرچم ساختیم هم به خاطر نشسته، وگرنه دشت خوش بیانگر اینه که به او انسانش داره زندگی کنه، نشاط بده، دلبازی بده، امید بده، با همه سختی‌ها مبارزه کنه، با فراز نشیبای زندگی و از زیبایی کار همینه. همین هم موسیقی بینی که موسیقی قوم لر این دلپاکیش چرا اینقدر تأثیر داره، موسیقی لر چرا اینقدر عاطفیه. ما آدمای زیادی نباشیم برخورد کنیم که اصلا زبان لر یا بختیاری نونن، ولی نمیدونیم چرا این موسیقی اینقدر به دل ما میشینه، اینقدر ما رو تکون میده، هی تاثیر میذاره. واقعا دوست داریم معنی چیه، ولی معنی عاطفی و مهربانی و خدایی درش مستتره. اینی که میگن زبون مشترک همه انسان هاست موسیقی و روح مشترکه. هر چقدر موسیقی پاکتر باشه، از طبیعت نشأت گرفته باشه، از خوبی ها و صلابت کوه، مهربانی دشت، صفای این هوای خوب، استواری این درخت بلوط، همه اینا تاثیراتش در موسیقی ما هستش و تبلورش نهایتا همین تأثیراتی که داره میذاره روی اقوام دیگه. دست در نکنه بزرگ شدی ما خوشحال شدیم، روز خیلی خوبی بود، سالهای سال شده بازم قربان بفرش کنم ببینید کن بازم و صفا کنیم با خوبی ها مهربانی ها. ما حتی با اشایر گرچه هیچ هم نداشته بود، یه روزی داشته بود و یک چلج بگی داشته بود دیگه اینه به هنستان بودم، اینه میمونی چولا قسم شدی بود بیازی شوزه که بود بره با احترام با سی غیر اشاره جره جران بمیری مری ترشی او چی بده اینو شابه جوی بده چی واقعا ما خیلی آدم‌ها دیدیم که اجر خداوند آیده بود و واسه همه اینو به جواب قیامت سی همی بوش کنه هذا نستر مویه چی بود نستوار ندونی چه بود که قطعاً آفریدگاری هست و در کائنات حساب کتابی هم هست. یکی مثل جناب عالی که اینقدر مهربانی مهرورزی که از یک خروس داشته بگذاری، سی مهمان یا بوزی داشته بگذاری، یا همین دیگه زندگی. حضرت حافظ فرمایه که ما باش در پی آزارو هر چه خواهی باش که در طریقت ما جز این گناهی نیست، یا ایگو وفا کنیم و ملامت کشیم و خوش باشیم که در طریقت ما کافری است رنجیدن. فردوسی فرمایه به نیکی گرای و میازار کس، ره رستگاری همین است بس. حالا شما اگر شب و روز به مناجات و به دعا و ثنا و نماز و مکه و کربلا بری، ولی وقتی حاضر نمی به حال همسایت بپرسی، حاضر نوی مثلا دست یکی نبگیری، حاضر نوی یه دردی نه با آهی به قول معروف بخری، خب به درد چی خوره؟ نه زانو خدا ده این درست موی نیست نه. آدم های سراغ داریم که 20 بار مکه و مدینه و به قول معروف این مراسم روند اینه که دینی انجام داد، ولی ترس یک بار بره، ولی بار دوم میشه یه جهیزه بسونست یه دختری دردمند یه بیمار نه بیمارستان شکنه کمک یه مدرسه انجام بده. اینی که خیلی بر اثر ریایه. حافظ فرمایه 1000 گناه میخور که 1000 گناه ز اغیار در حجاب، بهتر ز طاعتی که از روی ریا کنند. یا گفت فدای همت اون نازنینم که کار خیر بی روی ریا کرد. یعنی بدون منت اگه انسان یک کار انجام بده بی روی ریا، یه تأثیرش این کائنات خیلیه برگردونه. مولانا فرمایه که این جهان کو است و فعل ما ندا. فعل یعنی عمل کرد، کار کرد ما.
ایگو عمل کرده ما مثل صدایی که به کو بزنی تو به کو یکی تو به تو تو یکی تو خوبی کوی برگردی تو خوبی ایگو تو هر حرکتی که انجام نمینی هستی این کو برگرده صدا بخور و چه نیکی کنی نیکی آید برد بدی را بدی باشد اندر خورد جهان را نباید سپردن به بد که بر بد کنش بیگمان بد بزن چو بد کرده ای چشم نیکو مدار سرانجام بد را بد آید بکار تو تا می توانی به نیکی گرای که نیکی بیابی به هر دو سرای به نیکی گرای و میازار کس و رستگاری همین است و بس درود بر همه شما هر چی شما دوست دارید یه چیتون او ندادم او مفتی ندادم اوره دیدن خیام من رفتم آمرزا همیگه بیا سیدام حیرت رای سیش بدآموزی داشت خدا همین عرضی کنم خدا راه مشتاق دیم نه اصلا هم کمک نکنه بهتره خدا همون عرضی کنم اصلا شما کمک به هر که بکنی به هر که مهر بورزی همون زیارته آقا بگو که یه حرف نبابدن شاید مرده را امید هیچ معجزتی نیست بگو مرده هیچ معجزه نیست که رونده باشون رود باید آدمی خوش حرکت کنه وگرنه اینا همش اعتقادن شما این هندوستان 800 مذهب و یه جا بینیم موشی پرستیم باور نکنیم ما رفتیم مثلا یه جای معبدی طرف درازی و هرچی موش بیشتر بیا سرش ردوه دیگه ما خدا منو بیشتر دوست داره چون این موشتر منو یه جاده بینی گاه پس تو جرأت کنی به گام این خیابون بره بگی بری یا سکش بینی یکوشون آدمه یه جاده بینی آفتاب پرستن یه جاده بینی ماه پرستن یعنی ایگون به اندازه تمام دلها به خدا راهه حالا ما اگر بگیم هر چی میگم درسته یا این بگو این دین بگو اون چیزی که میگم درسته به نظر میاد درست نیست خدا را شما رو که ما بود پشتا و بختر خیلی هم واقعا موشی پرست آجان دقیقتان وای پرست بگو 30 میلیون نفر من هندوستان موش پرست آقا یک کشور عجیبی کشور عجایبه گیرید کنار رودخانه چیزش که من شنوی کنن قصدهای مختلف وقت من این رودخانه مثلا کنارش بینید خوبه نیمه نایه آهنگر سوزنه بودایل باز انسان ساخته و پودرش ایرزن من همین دریا این همین رودخانه که چند دریایی رودخانه گنگ وقت این مردم بزنیم این رودی که مرده و جسد و چونم خاکستر مرده میشه سر کنیم دید او دیدنه و یه قلق اوش پایدن خدا چطور میمیرن چون این اعتقادات داره یه جاده بینیم یه نفره فقط جسد مرده نه بیروش هم توقع هم بادر آمدی همینطوری این بره بود یک کرکسر آفر تا هیچش نیمن دیگه دنم بوش رخت وقت نبیدی که 2000 کرکس بزن من عرض 3 دقیقه یعنی 5 دقیقه نی بو فقط یه اسکلتی من و این اسکلتی برم یه جای این کمرکش کوبه عجیب غریبه رو دفت منظور که خدا ما مسلمان که نه مثلا شما این موردی که خواهی سپاری رو آدمان مردم اینجا باید جان بور کنه این همه خاک خراب بکنن زمین آلوده بکنن بله میلیارد و 700 میلیون نفر آدم دنیا مسکی نسبی این ژاپن آیین بودا
یا بعد میگن بارانی باز سوخته و چیزش نمونه چون طبیعت آلوده کنه اینجا سر انسان رو اینجی میکنه ما این نفسیه که در انسان و آسمان در انسان زمین مادر دائمی ما از این زمین رو متبری دوییم خواهد ما باید ما برگرد بریم میخواهد به قول خیام از جمله رفیقان این راه دراز راز آمده ای کوش را ما بیاد راز هیچ کس نمید که راز مرگ بود خیلی اعتقاد دارن که آقا تناسخ روح وقتی انسان میره روحش رد در وجود یکی دیگه خوشبخت زندگی کنه اگر یه آدم خوبی بود ولی اگر آدم بدی بود روحش رد وجود آدمی که باید هی زرد بکشه صدها تفکر هست که آقا او دنیایی چیزی خود خیلی جالبه یه تفکریه که خیلی همینطوری کن آقا مرحوم مشمزی فتوی هم گفت که بابا او دنیایی نیست هر کم مرد اگر تو آدم خوبی بی مثلا رویت رمین قالب هویدا باشه هویدا نخست وزیر بی خوشش دیگذره من مالی که بیستما میدین حرفش یه فلسفه این جهان حالا هیچی بهتر از اینی که انسان سعی کنه نیک بوه آقا در پی آزار کسی نبویی کسی ظلم نکنی به قول معروف نمک نخوری نمک بدوزی نمک نمیدوزی و خدا وای ایال میگم میگم هر چی بده تو گو فاش تو دا هیچ روش مدی هر در روز روز نارا ابی و نارا یا بدری روی هیچ چی نه این تفکر حضرت عیسی نگاه اگه کم زیر میگوشه بگو باید باشه یک دم بده تو این خب این جوریه حالا خواهرامون نشستن حضرت عیسی گوشه نشسته بدی که یک جماعتی دارن یه زنی نه دنبال کنن و بدونش که آقا به دلایل با خاکسار سنگسار روه همه که سنگ میدهشون زیرکه به نشست یه گوشه حضرت عیسی هم داشت مثلا نیایش کرد بعد یه گون واسی نزنید فلان نگون ایسی چی گون نزنید پیغمبرین گفت به وجدان خودتون رجوع کنید به قول خیام ناکرده گناه در این جهان کیست بگو گفت اگر هر کتون که گناه نکردین به این خانم سنگ بزنید بدی به وجدانتون رجوع کنید نه که مثلا بخی ازش بگه همه آدمگر سنگل بزن رند چون هر کس بالاخره یک گناهی کرد یه اشتباهی کرد حالا منظوری گفتم که آدمیه دیگه هر آدمی تره در گذر زندگی اشتباه داشته بود در فراز نشیب زندگی یه جا بالاخره این نیست که ما بیاییم بگیم آقا تو چونی اشتباه نکردی تو دیگه باید زندگی معمولی تو اگر نه آدمی نتیری ما بدترین انسان ها با تربیت خوبی بود شما اگر هر آدمی که جانیتر از خوش نبود بیایید چیز کنی اگر زندگیش موشکافی کنی روانشناسی چیز کنی بینی که یه عواملی باعث این که عقده‌های صدکوبه دوران کودکیش نیست یا ظلم ستمی که پدر مادر بهش کردن یا ظلم ستمی که روزگار بهش کرد فقط از یه آدمی ساخت که آدم بکشه که دزدی بکنه که دیوار کسی بره و بخشی چون انسان اگر ما اعتقاد داشته بودیم که خداوند انسان آفرید در وجودش روح خدایه خب پس موجود بری فطرتا نیست اگر که شرایط زندگی خوب بود شما الان رمی سوئیس ما خیلی جال اروپا لنه این همی سوئدی که خواهر آقای حاجی کننده ما دعوتشون رو اجرا داشتیم بعد ما رو داده رنگ مثلا دادگاهشون اکثرا هفته با یه گردگیر یعنی یه نفر شما نبینید مشکلی نداره کسی هیچ هست مثلا شما که همه جامعه تامینه 30 بچه شما که الان متولدی بود بیمه پرداخت بود حق حقوق معلوم زندگی حق ازدواج حق مسکن تا زمان 18 سال شده تو بچه تو نداری تو هم با خانم دست گیری تازه جهانگرد بود بعد از بازنشستگی تازه اولی زندگی خوش می‌کنه نه مثل ما که یارو بعد بازنشستگی تازه به اسنپ کار می‌کنه آقا یه پاکی بازنشستگی کنه ببینی که وقتی ببینی زندگی بر اصول علمی و منطق و دانش و اندیشه خب اون جامعه نیازی به دادگاه پاسبان داره هر خانواده یه دکتر داره هر خانواده یه وکیل داره که کارا خیلی بود و آدم افتیخ بده وقتی که نمی دادگاه نمی زندونه دیگه ای خدا اصلا فرصت نیست
18 میلیون مثلا پرونده میکشن ما اگه چیزگیری بینی 80% مردم درگیر پرونده روزگار دارن. این هم دوست داره سرزمین بهتری داشته بود، قوانین عدالت همه جاری بود، همه کسی که پرداخت بی عدالتی و اینا مردی نبود زندگی مردم. اگه ای بکنی کسی رو زندگی هم در حق فلاکت خیلی زیاد. ما دوست داریم ملت ایران ملت بزرگیه، متمدنی، ملت خیلی شریفی، خیلی معجوب و صبوری، شایستگی زندگی بهتری نداریم. هر جا مرام یه حرف بزنیم همین الان بزنم دفاعی کنیم از مردممون، چون که ما مردم بسیار شریفیم. خیلی جالب دونان ما که استفاده ایرانی فرهنگ بسیار غنی داره. باستابی و فرهنگ در اندیشه سعدی و حافظ و خیام و فردوسی و عطار و صدها نفر دیگه تبلور پیدا کرد. همش ایرانی بیدیم. بعد همه ایرانی. اصلا شما قال وقتی دیدید مثلا جای جهان 4 تا مجسمه بودیم، دیدو یکی فردوسی و خیام و ابوعلی سینا و حافظ. یا سردر خود چیز حقوق بشر دنیا نوشته بنی آدم اعضای یک پیکرند که در آفرینش یک گوهرند. چه عضوی به درد آورد روزگار دیگر عضوها را نماند در آن. تو وقتی دندون در بیاد هیچ آرامش ناره. حالا گم این جامعه اگر یه شخصی دردمنده دیگر افراد جامعه هم دردمندی بود. تو که از مهنت دیگران بی‌غمی نشاید که نامند نهند آدمی که از غم دیگران، از غم عزیزانش، از غم مردم جامعهش بیخیال بود اصلا نباید بهش بگی آدم. اینه که انشالله که دیگر بود. سندی هست، سندی هست که برای ذوقی نبودم دیگه ما دل از دار که بکنیم دست در نکنه بزرگی که نستم یار حرف نیستی گل فرمونی خوشحاله بیم که هم زیاد شدید دست در نکنه ما قصد زحمت باید بخشی خسته ما برم اجازه مرخصی به ما بریم تو بزرگی بعدی بازی بینیم انشالله که شاد و سایه بالا سلامتون بود پدران شما داغ جوونی چلا نبینیم داغ بطی نبینیم سلامتی بینیم و خوشی و عروسی و شاد ما زحمت ما نکنیم کل شنبه شما زمان کل شنبه بینیم حاضر باشم بارو زمان Olha o passe com ela. Olha o cabra com ela. خالی صاحب خیلی خوبی کنه من بالا میخوام ما بریم ساعت بریم یه ساعت دیگه میام یه ساعت دیدم اونجا میذاشته با مردم این راحت بقابل ساعت کنیم الان دور برد این شب بینیم صبح بینیم بمونیم ساعت 6 پرد کنیم آخر شب بینیم بس بریم محضی محمودی حسین یه پیام سه گوش من یا مورد میتونه یه سال
یه ساعت خونه های ساعت ما درست نمی‌زنیم بچه. ما درود نمی‌زنیم. خیلی خوش اومدید. خداحافظ. دستون در نکنه. خوش اومدید. Ali. نوشه؟ نه. آقا دستون دارم خیلی خیلی افتخار داریم واقعا وقت یکم زیادی دستون دارم اصلا خیلی افتخار داریم افتخار
همه چی عالی. این مردار زحمتکش هم دستش در نکنه. شکرم. یا عمر خدمتی با استاد. Sen درختی رو خواهم این که نمیاد رئیس خوش این یعنی مطمئنی الان خالد جای خود اگر شما بکنه برای نماز خواهن درود برامت خیلی خوشحالی خدا حافظ زمینی من دیگه قربان بفرم خیلی خوشحال بالاخره مهربانی دیم صفا کردیم بزرگواری شما خیلی باز ببینید تو ما مزبان دست در نکنید. انشالله که بازم در خدمتیم. حتما یه خدمت ما بالاخره به دنبال مهربانی هم شما که مهربانانی ما در خدمتیم. دل به دل مهر گردیم خیلی خوبی خیلی فاطره قشنگی ساختیم هر جا شما تشریف داشته بود. به روزی هم عروسی آمد شما چه خوبی همه خوبی بگید. اصلا میتونی چه همه خوبی دیده خوشیش بسونی که آش جا بره بفهمه شما چی دارید خدا حافظ امید بفرم حضرات دست در نکنم موفق بید انشاءالله. علیکم سلام. شرچه بکده از من دوران یکی بینه بالا سنش حساب شه برسه چه دار نه مجردی هم یه دورانی داره خیلی دارد یه بس میه بوزن آخه نباید بسونه تا آدم شریک زندگی پیدا نکنه اگر بد بود چه دنیایی نبود کودک شیرین دلخواهی نبود آفرین پشت هر مرد موفقی پشت سر هر مرد شایسته یک زن
ارجمند و بزرگی وایساده زنی تله تکمیل کنه مرده این همه انشالله محمود هم سونه قربون تیرم ده امیدم تای خدای بتو نظر خدا ناس دویتیم چشم خدا بس خدا خدا قربون تیرم نه باید بسونه خیلی راحتی کرده ما ناراحتیم شو خیلی راحته قربونت شاد خیر یادی